سردار جنگل من دیدیم که دوره دا واسه من چگونه میخوای اراجه حالا برسه شار سری میخوام رو داخل شده تا بتونی اگر یه بستن داخل نشست به ما داخل خوشمال بفر
که اصلا در دست جدا بشه گم میشه. لوازم خونه، آشپزخونه، ست داغ‌کنی، جهیزیه عروسی داخل بفهم. زنانه دخترانه قیمت عمده جواب میده لقمه خورش قیمه
Vale, para, yo me di. آقا جان باش گل زدن دستش خوب باشه. باز کنم برام اول اومد همون فکر کنم تیریجیاش باشه زالت ببینید بیاییم بیاییم برو تو آقا این هم از این بارو کرده
این پاستا چه؟ Thank you.